چراغ فروزان شعر فارسی و تصوف اسلامی متفکر بزرگ مولانا جلال الدین رومی در روز 17 دسامبر سال 1273 در قونیه درگذشت. در آن زمان پسر بزرگتر او سلطان ولد 47 سال داشت. سلطان ولد که بزرگترین وارث پدرش محسوب میشد، بعدها در زمره بنیانگذاران طریقت مولوی قرار گرفت و دومین پست نشین این طریقت شد. در طریقت مولوی پست نشین به کسی گفته می شود که بر مسند رهبری این طریقت می نشیند و جانشین معنوی مولانا یا بزرگان این طریقت می شود. این واژه از پست به معنای جایگاه، مقام یا پوست حیوان که مشایخ صوفیه بر آن می نشینند و نشین تشکیل شده است. سلطان ولد با فاطمه خاتون دختر صلاح الدین زرکوبی که یکی از نزدیکترین دوستان و مریدان مولانا بود ازدواج کرد. حاصل این ازدواج دو دختر به نامهای مطهره و عارفه و پسری به نام اولو عارف چلبی بود. در سال 1312 با درگذشت سلطان ولد او را در کنار آرامگاه پدرش مولانا جلال الدین بلخی و پدر بزرگش سلطان العلماء بهاءالدین ولد در مقبره کنونی مولانا در قونیه به خاک سپردند. طریقت مولوی از همین جا بالید و گسترش یافت. نخستین خانقاه مولوی نیز در این مکان بنا شد. خانواده مولانا در مدرسه مولانای جدید که در نزدیکی آرامگاه قرار داشت سکونت گزیدند. پس از سلطان ولد، اولو عارف چلبی به عنوان جانشین مولانا رهبری طریقت مولوی را بر عهده گرفت. اولو عارف چلبی نوه محبوب مولانا، فردی بسیار باهوش، شاعر، دانشمند و سازمان دهنده‌ای توانمند بود. مرکز طریقت مولوی در قونیه و مقبره مولانا قرار داشت، اما در این دوران خانقاه‌ها و زاویه‌های مولوی در شهرها و مناطق مختلف آناتولی تأسیس شد و این طریقت به سرعت گسترش یافت. اولو عارف چلبی به امرا و بیلیک‌های آناتولی روابط دوستانه و نزدیکی برقرار کرد و گهگاه به دیدار آنان می‌رفت. بیلیک واژه ترکی است که به حکومت‌های محلی و نیمه مستقل ترکان در آناتولی اطلاق می‌شود. این اصطلاح به ویژه برای دوره‌ای از تاریخ ترکیه به کار می‌رود که پس از ضعف و فروپاشی سلطنت سلجوقیان روم در سده‌های 13 و 14 میلادی، ده‌ها حکومت محلی توسط فرماندهان ترک تبار در آناتولی تأسیس شد. یکی از بیلیک‌های آناتولی که اولو عارف چلبی از آن بازدید کرد، بیلیک گرمیان بود. بیلیک گرمیان یکی از مهمترین بیلیک‌های آناتولی در قرن 13 و 14 میلادی بود که در غرب آناتولی با مرکزیت کوتاهیه شکل گرفته بود. اولو عارف چلبی به دیدار یعقوب بیگ در کوتاهیه رفت و دوستی او را به دست آورد. بر اساس کتاب مناقب العارفین اثر افلاکی، یعقوب بیگ در کوتاهیه حوضی یک پارچه از سنگ مرمر با حجاری‌های ظریف و هنرمندانه ساخت و آن را به مقبره مولانا اهدا کرد. این حوض امروزه در صحن مقبره مولانا در مرکز آبنمایی قرار دارد که به فرمان سلطان سلیم یاووز ساخته شده است. پس از درگذشت یعقوب بیگ، پسرش محمد بیگ حکومت گرمیان را به دست گرفت. روابط نزدیک اولو عارف چلبی با خاندان گرمیان بعدها به پیوند خویشاوندی انجامید و خواهر او مطهره خاتون که نوه مولانا بود با محمد بیگ امیر گرمیان ازدواج کرد. از این ازدواج فرزندانی به دنیا آمدند که به دلیل انتساب به خاندان مولانا لقب چلبی دریافت کردند. چلبی لقبی بود که به نوادگان مولانا به ویژه آنان که از تبار معنوی و عرفانی او بودند اطلاق می‌شد. چلبی واژه‌ای ترکی است که در دوره عثمانی و پیش از آن به عنوان لقب احترام آمیز برای افراد برجسته، نجیب زاده، دانشمندان، عارفان و فرهیختگان به کار می رفت. پس از درگذشت محمد بیگ، پسر بزرگ او سلیمان شاه چلبی که از نسل سوم مولانا محسوب می شد، بر تخت گرمیان نشست. سلیمان شاه چلبی دختری به نام دولت خاتون داشت که در سال 1381 با سلطان عثمانی یلدریم بایزید که در آن دوران روابط نزدیک با بیلیک گرمیان داشت ازدواج کرد. سلیمان شاه چلبی به عنوان جهیز دخترش پایتخت خود کوتاهیه و شهرهای تافشانلی، ایمنت،
سیما و گدیز را به عثمانی‌ها واگذار کرد. این ازدواج نخستین پیوند خویشاوندی میان خاندان مولانا و خاندان عثمانی بود و از این پس فرزندان یلدریم بایزید که از نسل مولانا محسوب می‌شدند لقب چلبی گرفتند. پس از یلدریم بایزید پسر بزرگتر او چلبی سلطان محمد درگیر نبرد قدرت با برادرانش شد. شکست عثمانیان در نبرد آنکارا در سال 1402 میلادی در برابر تیمور باعث فروپاشی موقت امپراتوری شد و دوران فترت یا دوران بی‌سلطانی آغاز شده بود. در این مدت پسران بایزید برای به دست آوردن تاج و تخت عثمانی با یکدیگر جنگیدند. چلبی سلطان محمد پس از سالها نبرد در 1413 میلادی سرانجام با شکست دادن آخرین برادر رقیب خود موسی چلبی توانست قدرت را در دست بگیرد. او با تثبیت حکومتش عثمانی را که پس از شکست در آنکارا متلاشی شده بود دوباره متحد ساخت و دولت را از سقوط حتمی نجات داد. به همین دلیل او را بنیانگذار دوم دولت عثمانی نیز می‌نامند. چلبی سلطان محمد که به مدت 8 سال بر تخت عثمانی تکیه زد، در سال 1421 درگذشت و پسرش سلطان مراد دوم در ادیرنه بر تخت نشست. سلطان مراد دوم از طرف مادرش نواده پنجم مولانا جلال الدین رومی محسوب می‌شد. پس از مرگ سلطان مراد دوم در سال 1451 میلادی پسرش سلطان محمد فاتح به قدرت رسید. او که به عنوان یکی از بزرگترین پادشاهان عثمانی شناخته می شود، در سال 1453 میلادی قسطنطنیه را فتح کرد، از نسل ششم مولانا بود. این پیوند خویشاوندی نشان دهنده تأثیر فرهنگی و معنوی خاندان مولانا بر ساختار حکومت عثمانی بود و باعث شد که برخی از ارزش‌های طریقت مولویه در دربار عثمانی نیز انعکاس یابد.